سلام دوستان، توی این ویدیو آموزش بافت این گلبرگ های زیبای طلایی داریم. با من همراه بشید تا ببینید که این گلبرگ ها چطور بافته میشه. همین ابتدای ویدیو هم لطفاً دکمه لایک رو بزنید و در ادامه حتما نظرتون رو برام کامنت کنید. با حمایت شما از ویدیوها من آموزش های بهتر و بیشتری براتون میذارم. دوستان این گلبرگ بافتش جوریه که از روی نقشه حتما باید بافتش انجام بشه. ابعاد گل بخوام بهتون بگم، ابعاد گلبرگمون حدوداً 4 سانت هست و در نهایت با 5 یا 6 تا از این گلبرگ ها ما میخوایم که یه گل خوشگل رو بسازیم. بریم برای شروع کار. ما طبق نقشه پیش میریم. این نقشه‌ای است که من خودم طراحی کردم. حالا توضیح میدم. شما هم ترجیحاً مثل من کار کنید، ولی میتونید خودتون رنگ بندیشو تغییر بدید. حتی با کم و زیاد کردن تعداد ردیف ها و ستون های طرح میتونید گلبرگ های شکل متنوع تری هم ببافید. پس در مرحله اول الگوی پترن بافتمون رو نیاز داریم. من عکس اینو داخل کانالم قرار میدم که از روش بتونید ببافید. نخی میخوایم که هم رنگ متریال و رنگ نهایی گلمون باشه. من نخی که انتخاب کردم نخ قرقری شیری رنگ هست که میخوره به رنگ کارم، هرچند که اصلا چیز زیادی از نخ دیده نمیشه، ولی باز هم باید تناسب رنگی باشه بین نخمون و متریالمون. سوزن شماره 10 استفاده میکنم طبق معمول. فندک و قیچی نیاز دارم و ملیل شکسته. این گلبرگ فقط و حتما باید با ملیل شکسته بافته بشه که من میخوام گلبرگم دو رنگ بافته بشه. ملیل شکسته طلایی و شیری استفاده کردم. ترجیحاً سعی کنید از ملیل شکسته مارک FGB استفاده کنید. نسبتاً یک دسته و یک دست بودن متریال توی این کار خیلی مهمه. حالا نمیگم در حد ملیل شکسته های مارک های خیلی گرون، ولی همین FGB یک دستیش برای ما کافیه و ما کاری که میکنیم اینه که اگه یه موقع حالا هست دیگه بینشون خیلی هم یک دست نیستن که 100% ملیله های کوتاه یا بلندی که اگه تو سوزن اومد اصلا ازشون نباید استفاده کنیم. حین بافت گلبرگ باید دقت کنیم که ملیله های تقریبا یک اندازه رو استفاده بکنیم. برای این گلبرگ ما 2 سری نخ احتیاج داریم. بهتره که 2 سری نخ حدود 50 سانت استفاده کنیم. نیایید همون اول یه نخ 1 متری نخ کنید که گره میخوره قطعا و به مشکل برمیخورید. توی 2 مرحله بافته میشه. نصف گلبرگ با نخ 50 سانتی و نصف دیگه با 50 سانت دیگه بافته میشه. پس اینو در جریان باشید که میزان نخی که استفاده میکنیم به چه صورته. خب ما میایم سوزن به این صورت من نخ کردم حدود 50 سانت و شروع میکنم به بافت. دوستان برای شروع بافتمون همونطور که گفتیم از سمت چپ شروع میشه. یه ملیله طلایی یه دونه شیری باید برداریم. 2 تا ملیله که برمیداریم حالا چشمی بهش دقت میکنیم که یک اندازه باشه. یه ملیله طلایی و یه دونه از رنگ شیریمون برمیداریم. این 2 تا رو میگیریم توی دستمون، نخ رو میکشیم و اینو میبریم انتهای نخ. به این ترتیب نخمون رو نگه میداریم 1-2 سانتی انتهای نخ. خب اینو که نگه داشتیم میایم از پایین. ببین نخ من از بالا اینا در اومده، اینجوری نگه میدارم. میام سوزن رو از پایین فقط از این ملیله اول که رنگش طلایی عبور میدم و نخمو به آرومی میکشم. ببینید چه اتفاقی میفته اینجا. من نخمو همینطور که میکشم این 2 تا ملیله میان میافتن کنار هم، به صورت ایستاده کنار هم قرار میگیرن. همین اول کار من باید چند بار به شکل رفت و برگشت از توی اینا برم تا کاملا فیکس بشه و از جاشون تکون نخوره. میگیرم بین 2 تا انگشتم که تکون نخورن. خب ببینید و این کنار هم بودنشون هم باید حفظ بشه. دوباره میام از داخل ملیل شکسته طلایی میرم بالا. الان دیگه کافیه. من ببینید به این صورت شد. خب حالا برای ادامه بافت نخ من میخوام سمت راست حرکت کنم دیگه. طبق نقشم باید اینجا چیکار کنم؟ یه دونه ملیله طلایی داشتم، یه سفید، 3 تا سفید باید وسط باشه، 2 تا طلایی این برام، یه طلایی سفید دوختم. برای ادامه کار حتما سوزن نخ من باید از داخل رنگ سفیدم بیرون اومده باشه. پس میام سوزنم یک بار دیگه از داخل این ملیله شکسته ردش میکنم که بتونم ادامه بافتمو انجام بدم. خب حالا که نخم از داخل این رنگ سفید یا همون شیریم در اومده، برای ادامه بافت میام دوباره یه دونه ملیله شکسته به هم رنگ سفید برمیدارم. نخ من ببینید از پایین اومده. این ادامه نخ رو یک کمن کوتاه میکنم که دست و پاگیر نباشه، ولی کاملا نمیچینم. در این حد خوبه. خب پس میام یه دونه ملیله برمیداریم به این صورت، یه دونه برمیداریم. نخ ما از پایین در اومده، میایم از بالا وارد همین ملیله شکستمون میشیم. خب میکشیمش. اینم میاد به صورت ایستاده قرار میگیره کنار قبلی.
خب اینجا دقت کنید، برای اینکه اینا دفرم نشه باید بین انگشت بگیرید دیگه. حالا من مجبورم برای اینکه شما ببینید مدام دستمو کنار بکشم. خب برای ادامه بافت نخ من باید از آخرین ملیله بیرون باشه، بنابراین اینو از پایین دوباره ردش میکنم میارم توی ملیله بعدی. من 3 تا سفید میخوام، 2 تاشو بافتم، یکی دیگه هم میخوام، پس دوباره میام و یه دونه ملیله رنگ سفید برمیدارم، نخم از بالا در اومده میبینید، میام از پایین سوزنمو از داخلش رد میکنم. فقط 1-2 رج اول به نظر سخت و پیچیده میاد، بعد از این که متوجه داستانش بشید فوق العاده راحته. با دستم هدایت میکنم این بیاد ایستاده کنار این ملیله شکستای قبلی وایسه. پس دوباره الان این ببینید نخ من توی این ملیله است، ولی برای ادامه باف حتما باید تو آخری باشه، چون نخ از بالا اومده از همین بالا میام سوزنمو رد میکنم. ردیف اول حتما باید تعدادش فرد باشه. ما اینجا کلا 5 تا داریم. الان یه طلایی، 3 تا سفید، آخریش طلاییه. میام طلاییمو برمیدارم، نخ از پایین در اومده، پس از بالا سوزنمو وارد این ملیله شکسته میکنم و به این ترتیب میاد میفته به صورت ایستاده کنار این ملیله. با دستم هدایتش میکنم میفته اینجا. خب من 5 تامو بافتم، میخوام برم ردیف بالا، نخ من پایینه. چیکار میکنم؟ میام از این ملیله ردش میکنم، سوزنمو میکشونم میبرمش به سمت بالا که بتونم بافت ردیف دوم رو شروع کنم. اینو همینجوری توی دستم نگه میدارم. ببینیم ردیف دوم چی داریم. یکی اینکه بیرون زدگی داریم، پلکانی اضافه شده، یعنی دونه اضافه شده و 2 طرفش هم طلایی. برای اینکه دونه اضافه کنیم همیشه توی ردیف بعدی که میخواد دونه اضافه شه اولین بافت ما با 2 تا ملیله انجام میشه. اولیش طلایی، بعدی سفید. پس من میام یه ملیله شکسته طلایی، یه دونه سفید میندازم داخل سوزنم. اینجا رو خوب دقت کنید. تو تمام شروع تمام ردیفایی که قراره دونه اضافه شده باشه اینجوری پلکانی ما این کار باید انجام بدیم از الان تا آخر بافتمون. یه دونه اول دونمون چون طلایی اول طلایی برمی‌داریم، بعد سفیدو. خب خوب دقت کنید دوستان، ببینید اینجا بین تمام این ملیله شکست‌ها یه پل نخی هست. 2 تایی که برداشتم میام اولین پل نخی رو می‌بینید به این ترتیب سوزنمو از زیر این نخ عبور میدم. کارو تو دستم نگه می‌دارم شل نشه. عبور میدم، نخم رو میکشم به این ترتیب هدایتشون میکنم. این 2 تا باید بیاد بیفته کنار هم، به کمک من نیاز داره. اینو میکشم و نخم هم همزمان میکشم، میشه این. دیدید این 2 تا ملیله شکسته کنار هم ایستاده و چون 2 تا همزمان برداشته بودم این بیرون زدگی ایجاد شد. حالا چیکار میکنم؟ نخ من از اینجا اومده بیرون، از زیر این پل نخی برمیگردونم سوزنمو از داخل این ملیله شکسته میرم بالا. خوب دقت کنید، نخو میکشم، کارو میگیرم بین 2 تا انگشتم نگه میدارم شل نشه، نخو میکشم. خب چی شد؟ این 2 تا اول کار بافتش انجام شد همزمان. از اینجا به بعد باید تک تک کار بکنم. یه دونه من ملیله شکسته سفید برمیدارم. ببینید تو ردیف دوم مدام حواسم به نقشه هست. 1 2 3 4 تا باید سفید ببافم. چند تاشو بافتم؟ یکیشو. 3 تاشو باید تک تک ببافم. چیکار میکنم؟ یه دونه برمیدارم، میام پل نخی بعدی رو میبینید اینجا. ببینید دوستان اینجاست. یعنی بین این 2 تا ملیله شکسته بعدی این پل نخی که داره، سوزن از زیر این نخ من رد میکنم. ردیف اول چون خیلی باریکه واقعا کنترلش سخته و از اون سخت‌تر اینه که من باید فیلم بگیرم. حالا تمام سعیم اینه شما خوب متوجه بشید، خواهش می‌کنم شما هم دقت لازم داشته باشید. به این ترتیب میاد میافته اینجا. خب دوباره میام سوزنم رو رد میکنم از داخل این ملیله شکسته که الان انداختم. حواستون باشه یه موقع سوزن دوباره از این پل نخی رد نشه بره اونور، بافتتون باز میشه. اگه دیدید بافتتون باز شده بدونید سوزن از جای اشتباهی رد کردید. به این ترتیب میکشم میره بالا، بین 2 تا انگشتم نگه میدارم و خوب میکشم بافتم انسجام داشته باشه. دوباره یه دونه برمیدارم میام از این پل نخی که اینجا وجود داره ردش میکنم، میکشم. ببینید دقت کنید دوباره از همون ملیله شکسته سوزن انتقال میدم بالا. چند تا بافتم؟ 3 تا. چند تا نیاز داشتم؟ 4 تا. اینم آخریش. میام ببینید اینجا نکتهش چیه. یه نکته مهم، آخرین پل من 2 تا ملیله شکسته توش بافته میشه، برای اینکه این طرف من یه بیرون زدگی دارم. اگه بیرون زدگی نداشتم همین یه دونه رو که میبافتم میرفتم رج بعد. اما الان که اینو بافتم سوزنمو که از
داخلش رد کردم، بردمش به سمت بالا. ببینید به این ترتیب. آخرین دونه من طلاییه. میام رنگ طلایی ما برمیدارم. کجا میبافمش؟ ببینید از این گوشه دوباره میام سوزنم و از همین پل نخی که اینجا بود رد میکنم. ببینید یه مقدار سخته ولی دقت کنید که از کجا رد میشه. خب نخ من تاب داره، پس دقت میکنم آروم میکشمش. یعنی این حالت که پیش میاد قطعا گره میخوره اگه محکم بکشید. آروم میکشم، آروم، و باز میام سوزن از داخل آخریش رد میکنم. دستم میزنم روش که چی نشه، شل نشه. اینجا هدایت میکنم نخمو گیر کرد به ردیف پایین، اشکالی نداره. خب دو تا ردیف من به این ترتیب بافته شد. دقت کنید کاملا توی تصویر مشخص حالت پلکانیشم. حالا میام بافتم برمیگردونم، میرم ردیف بعدی رو شروع کنم. ردیف چند؟ 3. رو نقشم چی دارم؟ ردیف 3 بیرون زدگی از هر دو طرف، دونه اول آخر طلایی، 1 2 3 4 5 تا سفید. دوباره برای شروع چی کار میکنیم؟ اول 1 طلایی، بعد 1 دونه سفید برمیداریم به این ترتیب. میایم توی اولین پل نخی اینها رو ما میبافیم به این ترتیب. کمکشون میکنیم کنار هم قرار بگیره به این ترتیب. دوباره چه کار میکنیم؟ سوزن ها از این کار سفید رد میکنیم، میفرستیم میره بالا. به این انگشت میگیریم شل نشه، این خیلی مهمه. نخمون هم خوب میکشیم. پس اینجا من باید 5 تا میل شکسته رو ببافم. سکوت میکنم، فیلم رو روی دور تند میذارم که اینا رو من سریع ببافم، چون که نمیخوام فیلم رو قطع کنم، میخوام که ببینید چه اتفاقی میفته. خب روی آخرین پل نخی که داشتم دو تا رو باید ببافم. یک دونه رنگ سفید و یه دونه رنگ طلایی. حالا من طلایی یکم کوچیک بود، یکی دیگه برمیدارم. میام از این گوشه دقت کنید به این ترتیب ردش میکنم، هدایتش میکنم اینجا صاف بشه و سوزنم هم از داخلش رد میکنم. اینطوری. خب سومین ردیف من هم بافتش انجام شد. میریم ردیف 4. ردیف 4 باز بیرون زدگی داره، باز دو طرف طلایی داره. ببینید تا ردیف 6 داستان همینه. همین کارو من تکرار میکنم، فیلم برداری انجام میدم. تو فیلم بعدی میریم ببینیم تو ردیف 7 چه تغییری داریم، تو ردیف 8 و 9 و 10 چه تغییری داریم. پس تا ردیف 6 مدام یه پله از این ور اضافه شده و فقط کناره ها طلاییه. چون نکته خاصی نداره، من 3 ردیف رو بافتم، 3 تای دیگرم میبافم و با شروع ردیف 7 دوباره فیلم میگیرم براتون. خب عزیزای دلم، من 6 ردیف رو بافتش رو انجام دادم. بریم سراغ ردیف 7. از اینجا به بعد تقریبا تمام ردیفای ما یه تغییری داره. ردیف به 7 چه تغییری داره؟ ببینید همون بیرون زدگی ها رو از هر دو طرف داره، منتها تو شروع 2 تاش طلاییه، 1 2 3 4 5 6 7 تا سفید بافته میشه، بعد مجدد 2 تا طلایی. خب به این نکته توجه میکنیم. نخمون هم همونطور که میبینید دیگه داره کوتاه میشه، تاب داره. من یک کم این حالتی میکنم که تابش باز بشه. میام برای شروع ردیف 7 دو تا میل شکسته طلایی برمیدارم. تکنیک بافت تا آخر همینه، یعنی هیچ تغییری نمیکنه، فقط نقش خوانی رو باید دقت کنید که رنگا رو جابجا نبافید. و نکته وجود داره برای کم و زیاد کردن باید حواستون باشه که چی کار کنید. ما تا الان فقط کم کردن زیاد کردن رو داشتیم، یعنی پله پله زیاد شده. حالا توی ردیف بعدی کم کردن رو داریم که من میام ردیف 7 و فقط تغییرش این بود که 2 تا اول آخرش طلایی میبافم. ردیف 8 که به صورت تو رفته هست، یعنی دونه کم میشه از هر دو طرف، بهتون میگم باید چه کار کنیم. طبق همون بافتی که داشتیم ردیف 7 من تا انتها میبافم، شروع ردیف 8 رو مجدد فیلم میگیرم.
خب من ردیف 7 بافتش رو انجام دادم. همونطور که میبینید بیرون زدگی داره، 2 تا تله این ور 2 تا تله اون ور. بریم سراغ ردیف 8. ردیف 8 یکی این که اول و آخر فقط یه دونه تله داره و مورد بعدی این که کم شده، دونه کم شده، این به سمت داخل رفته یه پله. برای اینکه دونه کم کنیم، حالا ما تو شروع تمام این ردیف ها که می‌خواستیم دونه اضافه کنیم، اول بافتمون 2 تا ملیل شکسته برمی داشتیم. منتها اینجا ما چون تصمیم داریم که دونه کم بشه، فقط با یه دونه ملیل شکسته، اونم طلایی، بافت رو شروع می‌کنیم. همین یه دونه رو میایم توی این اولین پل نخی که داریم بافتش رو انجام میدیم و ازش عبور می‌کنیم، میریم به سمت بالا. اینجوری نخ از کنار ناگزیر دیده میشه، هیچ مشکلی پیش نمیاد، حساس نشید به این جزئیات. بعد ما ببینین ردیف 8 1 و 2 و 3 و 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 تا باید سفید ببافیم. 8 تا سفید میبافم و به خاطر اینکه پله کم شده توی پل نخی آخرم فقط یه دونه رنگ طلایی میبافم و میرم ردیف 9. اگه یادتون باشه ما اینجاها که اضافه میشد توی پل نخی آخر 2 تا رو همزمان میبافتیم، یعنی یه دونه مثلا اینجا شیری رو من میبافتم، دوباره تو همون پل یکی طلایی. اما چون میخوام کم شه دیگه توی این پل نخی آخرم فقط یه دونه ملیل شکسته، اونم رنگ طلایی، بافتش رو انجام میدم و میریم سراغ ردیف 8. دوستان ببینید من رسیدم به آخرین پل نخیم. آخرین رنگ طلاییمو برمیدارم و میام اینو همینجا میبافم و این ردیف 8 من همینجا به اتمام میرسه، دیگه نمیبافم. هر جا خواستین که دونه کم کنید باید این کار کنید. خب حالا اینجا که نخ من ببینید حدود 10 سانت مونده، من دیگه همینجاها شروع میکنم نخمو کور کردن. نذارید خیلی نختون کوتاه شه، چون شدیدا به مشکل برمیخورید و به سختی میتونید نخو کور کنید. ببینید من میام به این ترتیب از داخل ملیل شکسته ها نخمو یک کم میرسونم قسمت های پایین کارم. ببینید اینجوری رد میکنم، مدام به این ترتیب ردش میکنم و میام تا جایی که میتونم، مثلا 6 تا 7 تا ملیل شکسته رو من سعی میکنم که رد کنم برسونم پایین. خب حالا مثلا اینجاها خوبه، از این کنار من میام نخم رو میچینم. ببینید اندازه 2-3 میل فاصله میذارم و میچینم. بعد طبق آموزش قبلیمونم میام این یه تیکه رو فندک میگیرم، خیلی با دقت، امیدوارم مشخص باشه. فندکشو میگیرم، یکم که آب شد دیگه تا خیلی بیخم سعی میکنم نسوزونمش. به این ترتیب نخ من کور شد. مجدد یه دونه سوزن رو نخ میکنم حدود همون 50 سانتی که گفته بودم، چون تقریبا نصف گل برگم بافته شده دیگه. برای نصف دیگه مجدد با این شروع میکنیم. دوستان عزیز، در ادامه کارمون برای این قسمت که ما نخ چیده بودیم، برای سر انداختن مجدد نخ من دوباره سوزنم رو به اندازه 50 سانت نخ انداختم و میام از یکی دو ردیف پایین تر به این صورت سوزن رو وارد ملیله شکسته میکنم و باز میام از چند تا از ملیله ها به صورت پایین و بالا نخم رو عبور میدم تا کاملا درگیر بشه و در ادامه بافتم نخم در نره. دقت کنید در ادامه ما باید سوزن رو برسونیم دقیقاً به همون خونه‌ای که نخمون تموم شده بود و چیده بودیمش. شما هم مثل من نختون رو باید بیارید بالا و دقیقاً برسونید به این دونه اول که قراره رج بعدی روش بافته بشه. بازم تاکید میکنم نختون رو خیلی بلند نگیرید که بخواید فقط توی یک بار برگتون رو ببافید، چون مدام نختون گره میخوره، و خیلی هم کوتاه نگیرید که 2-3 بار مجبور باشی سوزنتون رو نخ کنید. همین سایز 50 تا 60 سانت کاملا جوابگو هستش. حواستونم باشه که نذارید نختون خیلی کوتاه بشه، همون حدود 10 سانت باید بچینید. من توی مرحله آخر به این ترتیب از اولین ملیل شکسته سوزنم رو خارج میکنم و شروع میکنم به دوخت رج بعدیم. خب وقتی که رسیدم به این قسمت باید دیگه این اضافی نخم رو برش بزنم تا دیگه دست و پا گیر نباشه. به همون روش 2-3 میل نخ اجازه میدم بمونه و با فندک اون رو میسوزونم. خیلی با دقت این سوختن رو انجام بدید که یه موقع زیادی نختون نسوزه. حالا بریم برای ادامه بافتمون. ببینید دوستان ما الان رسیدیم به رج 9. توی رج 9 میبینید که یه دونه بیرون زدگی داریم. این به این معنیه که شروع بافت ما با 2 تا ملیل شکسته هست.
2 تا تله‌ای راست 2 تا تله‌ای چپ داریم و بینش رو با سفید پر میکنیم. طبق نقشه از اینجا به بعد رو باید پیش بریم و هیچ نکته جدیدی وجود نداره. تماما همون مواردی هست که بهتون گفته بودم. 2 تا ملیل شکسته تله‌ای برمیدارم و به این صورت از این پل نخی اولم سوزنم رو عبور میدم. به این ترتیب کمک میکنم که اینا کنار همدیگه قرار بگیره. از اینجا به بعد مدام ردیف ها کم و زیاد میشه، توی تعداد رنگ طلایی و رنگ سفیدمون تغییر ایجاد میشه و دیگه واقعا هیچ نکته‌ای وجود نداره. سعی کنید ویدیو رو با دقت نگاه کنید و با من مرحله به مرحله پیش بیایید تا بتونید کار رو درست در بیارید. برای اولین بافتتون دقیق عین من ببافید. توی بافتای بعدی میتونید نقشتون رو هر جور که دوست دارید تغییر بدید. ردیف 9 به این صورت بافتش که انجام شد. ردیف 10 دوباره دونه کم میشه، پس شروع من با یه دونه ملیل شکسته خواهد بود و 3 تا طلایی دارم، بینش سفید، آخرش هم 3 تا طلایی دارم. مجدد برای ردیف 11مون بیرون زدگی داریم و شروعش با 2 تا ملیل شکسته خواهد بود. انتهای کارم توی پل آخر نخیمون 2 تا ملیل رو میبافیم. از ردیف 12 تا 18 ما فقط دیگه دونه کم میکنیم تا اون تیزی سر برگمون شکل بگیره. به ردیف آخر یعنی رجه 18 دقت کنید، فقط 4 تا ملیل شکسته است. من نخواستم که خیلی نوک برگم تیز بشه. شما میتونید تا 2 تا 3 تا ملیل اینجا باقی بذارید، ولی من وقتی به 4 تا ملیل رسیدم کلا بافتم و به اتمام رسوندم. خب دوستان، شما دیگه الان یاد گرفتید که قوانین و اصول بافت این گلبرگ به چه صورته. میتونید بیاید طبق سلیقه خودتون گلبرگتون رو یه سری تغییرات بدید. مثلا به جای اینکه سر 4 تا تموم کنید این قسمت رو کامل تیز کنید تا حتی یه دونه باقی موندن یه دونه ملیله هم ادامه بدید. برای اتمام بافتتون هم همونطور که گفتم نختون رو از بین ملیل شکسته ها رد میکنید و کورش میکنید. میتونید قسمت مرکزی که من سفید در نظر گرفتم و بیشتر حتی در نظر بگیرید. مثلا فقط یه دونه ملیله های آخر دور کارتون طلایی باشه. اینا کلا برمیگرده به انتخاب و سلیقه شخصی خودتون. امیدوارم از آموزشمون استفاده کافی رو ببرید. اگه براتون مفید بود حتما نظرتون رو برام کامنت کنید. ممنون که همراه منید.